به نام خدا. سلام و عرض ادب خدمت همه شما عزیزان. توی این ویدیو قراره یه نمونه حل مسئله از درس ششم اقتصاد از مبحث مالیات بر ارزش افزوده با هم داشته باشیم. اول بریم ببینیم چه نکاتی در رابطه با مالیات بر ارزش افزوده داریم. در رابطه با مالیات بر ارزش افزوده باید بگیم که یکی از انواع مالیات‌های غیر مستقیم محسوب میشه. خب ما توی ویدیو درس ششم مفصلا در رابطه با انواع مالیات صحبت کردیم، اما یه بار دیگه الان با هم مرور میکنیم. گفتیم مالیات‌ها به دو دسته مستقیم و غیر مستقیم تقسیم میشن. مالیات‌های مستقیم شامل مالیات بر دارایی و مالیات بر درآمد میشن که مالیات بر درآمد مهمترین نوع مالیات محسوب میشد. بسیار مهمه. مالیات‌های غیر مستقیم هم به سه دسته عوارض گمرکی و خدماتی، مالیات بر مصرف و مالیات بر ارزش افزوده تقسیم میشه. حالا بریم ببینیم که این مالیات بر ارزش افزوده دیگه چه نکاتی داره. تعریفی که در رابطه با مالیات بر ارزش افزوده ارائه شده اینه که مالیاتیه که از تفاوت ارزش کالا و خدمات عرضه شده با ارزش کالا و خدمات خریداری شده گرفته میشه توی یه دوره مشخص. حالا ما جلوتر میریم توضیح میدیم و در رابطه با نحوه محاسبهش دقیق‌تر و مرحله به مرحله توضیح میدیم که منظور از این تعریف چیه. نکته بعدی که داریم اینه که این مالیات چند مرحله‌ایه، یعنی توی هر کدوم از مراحل تولید و تکمیل تا مصرف نهایی بر حسب ارزش افزوده ایجاد میشه. خب حالا در ادامه بیشتر باز توضیح میدیم که اصلا این ارزش افزوده چیه. نکته آخرم در رابطه با نتایج مالیات بر ارزش افزوده یا مزایای مالیات بر ارزش افزوده است. اینکه باعث ایجاد شفافیت مالیاتی میشه، فرار مالیاتی رو کاهش میده، باعث میشه تا مالیاتگیری چندگانه ازش جلوگیری بشه، یعنی از مالیات ستانی مضاعف جلوگیری میشه. چرا؟ چون مالیات پرداخت شده تولید کنندگان قبلی از مالیات بر فروش بعدی کسر میشه. این یعنی چی؟ یعنی کالا و خدمات واسطه‌ای از پرداخت مالیات معاف هستن. حالا میشه حدس زد که این جملات خیلی سنگین بودن، خیلی جدید بودن. یه چیزایی در رابطه با مالیات بر ارزش افزوده الان ما گفتیم، ولی خب شاید شما بگید خب همه اینا یعنی چی؟ واقعا هم حق دارید. قبل از این که بریم با مسئله آشنا بشیم، حالا یه سری نکاتی رو تحت عنوان ارزش افزوده و کالا و خدمات واسطه‌ای براتون اول توضیح میدم. مسئله‌ای که ما داریم این هستش: توی یه جامعه فرضی کشاورزان هر کیلوگرم پنبه تولیدی خودشونو به ارزش 7500 میدن کارگاه ریسندگی. کارگاه ریسندگی هم میاد این مقدار پنبه رو به مقداری نخ تبدیل میکنه و اونو به ارزش 8500 میده کارگاه پارچه بافی. کارگاه پارچه بافی هم میاد این نخو به پارچه تبدیل میکنه و اونو به مبلغ 10,000 تومان میده کارگاه تولید پوشاک و توی این کارگاه پارچه به پوشاک تبدیل میشه و در نهایت به قیمت 30,000 تومان میرسه دست مصرف کننده. در صورتی که مالیات بر ارزش افزوده 10% باشه، شما بیاید مجموع مالیات بر ارزش افزوده رو حساب کنید. خب با توجه به این مسئله من میخوام اول بیام منظور از ارزش افزوده رو براتون توضیح بدم. ببینید تو مرحله اول قیمتی که ما داریم 7500، بعد شده 8500، بعد شده 10,000 تومان و در نهایت شده 30,000 تومان. خب مرحله قبل از این 7500 صفر بوده دیگه، یعنی هیچ ارزشی نداشته. از صفر رسیده 7500. پس مرحله یک ارزش افزودمون چقدره؟ 7500. توی مرحله بعدی از 7500 رسیده به 8500.
پس ارزش افزودمون توی مرحله دوم چقدره؟ 1000 تومنه. 7500 شده 8500. تو مرحله سوم 8500 مون شده 10000 تومن. ارزش افزودمون تو مرحله سوم چقدره؟ 1500. و در نهایت این 10000 تومنمون شده 30000 تومن. پس ارزش افزودمون توی مرحله چهارم 20000 تومنه. حالا این ارزش افزوده ها رو اگر ما با هم جمع کنیم، یعنی 7500 رو به علاوه 1000 تومنه به علاوه 1500 به علاوه 20 تومن بکنیم، جوابش میشه 30000 تومن. بنابراین نکته بسیار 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 مهم، مجموع ارزش افزوده ها توی هر مرحله برابر با قیمت تمام شده یک کالا یا خدمت. یعنی اگه ما همه این ارزش افزوده ها رو با هم جمع بکنیم، جواب باید بشه همین قیمت کالای نهاییمون. این از ارزش افزوده. نکته بعدی در رابطه با کالا و خدمات واسطه‌ای هستن. اینجا ما گفتیم معاف شدن کالا و خدمات واسطه‌ای از پرداخت مالیات. ببینیم این کالا و خدمات واسطه‌ای منظورمون چیه؟ توی یک تقسیم بندی ما میگیم کالاها و خدمات به 2 دسته تقسیم میشن: کالاها و خدمات نهایی، کالاها و خدمات واسطه‌ای. یه مثال میزنیم. خودرویی که مصرف کننده نهایی میره نمایشگاه ماشین میخره یک کالای نهایی محسوب میشه. اما قطعات خودرو که توسط تولید کنندگان خودرو خریداری میشن و توی تولید خودرو به کار میرن، کالای واسطه‌ای هستن. در رابطه با خدمات هم همینطوره، یعنی خدمات هم واسطه‌ای نهایی دارن. مثلا اگر شما به یک وکیل مراجعه بکنید و خدمات حقوقی ازش دریافت کنید، میشه خدمت نهایی. اما قبل از مراجعه به وکیل شما باید اول از منشی وقت بگیرید و اون خدمتی که منشی به شما ارائه میده خدمت واسطه‌ای محسوب میشه. خب بریم سراغ مسئله‌مون. خب طبق اون چیزی که ما خوندیم از روی مسئله متوجه شدیم که ما اینجا 4 تا مرحله داریم: 7500، 8500، 10000 تومان، 30000 تومان و مالیات بر ارزش افزوده هم که 10% از ما مجموع مالیات بر ارزش افزوده رو خواسته. بنابراین نکاتی که باید توی مسائل مالیات بر ارزش افزوده در نظر داشته باشیم اون مراحلیه که داریم و میزان مالیات بر ارزش افزوده. عزیزان، ما توی حل مسائل مالیات بر ارزش افزوده جدول داریم. بنابراین این جدول و عناوینی که داخل اون نوشته میشه رو باید به خوبی به خاطر بسپارید. اولین عنوانی که ما داریم قیمت فروش با مالیات بر ارزش افزوده است. عنوان بعدیمون مالیات بر ارزش افزوده است. بعدی مالیات بر ارزش افزوده مرحله قبل، مالیات بر ارزش افزوده خالص و جمع مالیات بر ارزش افزوده جمع‌آوری شده. این جدول رو باید به خوبی به خاطرتون بسپارید. پس اولی شد قیمت فروش با احتساب مالیات بر ارزش افزوده، دومی مالیات بر ارزش افزوده، سومی مالیات بر ارزش افزوده مرحله قبل، چهارمی مالیات بر ارزش افزوده خالص، پنجمی جمع مالیات بر ارزش افزوده. اولین کاری که ما انجام میدیم اینه که میایم مالیات بر ارزش افزوده مرحله اولمون رو حساب میکنیم. خب خود صورت سوال به ما گفته مالیات بر ارزش افزوده 10%. بنابراین مالیات بر ارزش افزوده مرحله اولمون چون قیمتمون 7500 10% 7500 میشه چقدر؟ 750 تومن. پس ما همیشه برای حل این مسائل میایم از ردیف دوم شروع میکنیم به حل کردن. چرا؟ چون وقتی ما مالیات بر ارزش افزوده رو به دست میاریم تازه میتونیم اینجا رو
پرش بکنیم. یعنی مرحله بعدیمون چی میشه؟ میشه قیمت فروش با احتساب مالیات بر ارزش افزوده. خب قیمت فروشمون 7500 بود. اگر بخوایم مالیات بر ارزش افزوده رو بهش اضافه کنیم، اومدیم مالیات بر ارزش افزوده رو اول حساب کردیم که شد 750 به علاوه 7500 میشه 8250. توی مرحله بعدی میگه مالیات بر ارزش افزوده مرحله قبل. خب این خودش مرحله اوله، مرحله قبلی نداشته، پس اینجا خط تیره میذاریم چون مرحله قبل نداشتیم. ردیف بعدی مالیات بر ارزش افزوده خالص. خب ما اینجا چون قبلش هیچی نداشتیم 750 رو منهای 0 میکنیم، بازم جواب میشه 750. بریم بعدی. گفتیم از ردیف دوم شروع میکنیم. مالیات بر ارزش افزوده 10%. 10% 8500 میشه چقدر؟ 850. بنابراین میایم 850 رو به علاوه 8500 میکنیم، جواب میشه 9350. قیمت فروش با احتساب مالیات بر ارزش افزوده توی مرحله دوم میشه 9350. بعدی مالیات بر ارزش افزوده مرحله قبل. خب ما مرحله قبلمون مالیات بر ارزش افزودهمون چند بود؟ 750 بود. اینو میایم همینجا مینویسیم. پس مالیات بر ارزش افزوده مرحله قبلمون 750 بود، اینجا مینویسیم. ردیف بعدی میگه مالیات بر ارزش افزوده خالص. خالص یعنی چی؟ یعنی ما باید بیایم کسر کنیم دیگه. این 850 رو منهای 750 میکنیم، اینجا منها میکنیم. من این منها رو یه مقدار واضح ترش کنم. اینجا کسر میکنیم. 850 منهای 750 جوابش میشه 100. خب شاید یه سوال برای شما پیش بیاد که الان ما داریم دقیقاً چی کار انجام میدیم. ببینید عزیزای دلم، شاید سوالی که براتون پیش بیاد اینه که شما توی این مرحله مالیات بر ارزش افزوده‌تون شده 850 و این 850 رو اگر بیایم به 8500 اضافه کنیم میشه 9350. پس چرا ما میایم این 850 رو منهای 750 میکنیم تا مالیات بر ارزش افزوده خالص به دست بیاد؟ اصلا این کارا برای چیه؟ اگر ما بخوایم مالیات این مرحله رو خالصش رو حساب بکنیم میشه 100 و میگیم که خب میایم این 100 رو اضافه میکنیم به 8500 بشه 8600 و مالیات این مرحله به دست میاد، در حالی که اینطور نیستش. ببینید الان مالیات این مرحله درسته شده 850 و خالصش شده 100 و ما پیش خودمون میگیم این 100 رو بیایم به 8500 اضافه کنیم تا قیمت این مرحله 8600 به دست بیاد. ببینید توی هر مرحله ما گفتیم که کالاها و خدمات واسطه‌ای از پرداخت مالیات معافن. یعنی چی؟ یعنی هر کدوم از این مراحل هیچ فروشنده‌ای نمیاد از جیب خودش مالیاتو بده، همیشه میاد از مصرف کننده دریافت میکنه، از جیب خودش مالیات نمیده. این بنده خدا تو این مرحله مالیاتش 100. اوکی درسته، اما تو مرحله قبل اومده 750 پرداخت کرده به این کشاورز و قیمت پنبه رو 8250 داده. این طرف نمیاد از جیب خودش پول مالیاتو بده، چی کار میکنه؟ میاد از مصرف کننده میگیره. بنابراین این طرف دیگه از پرداخت مالیات معاف میشه. حالا بریم مرحله بعد، دوباره از ردیف دوم شروع میکنیم. مالیات مرحله سوم قیمت چند؟ 10,000 تومنه. 10% 10,000 تومن میشه 1000 تومن. بنابراین ما میایم این 1000 تومن رو به علاوه 10,000 تومن میکنیم تا قیمت فروش با احتساب مالیات بر ارزش افزوده به دست بیاد. قیمتش میشه 11,000 تومن. مالیات مرحله قبل چند بود؟ 850. این 850 رو ما میایم اینجا مینویسیم. ردیف بعدی خالص مالیات بر ارزش افزوده رو از ما میخواد. 1000 منهای 850 میشه 150.
و بریم سراغ مرحله آخرمون که قیمت پوشاک 30,000 تومان. 10% 30,000 تومان میشه چقدر؟ 3,000 تومان. این 3,000 تومان رو میایم به علاوه 30,000 تومان میکنیم تا قیمت فروش با احتساب مالیات بر ارزش افزوده به دست بیاد. مالیات مرحله قبل چند بود؟ 1,000 تومان. پس توی ردیف مالیات بر ارزش افزوده مرحله قبل 1,000 تومان رو می نویسیم. ردیف بعدی از ما چی میخواد؟ خالص رو میخواد. 3,000 تومان منهای 1,000 تومان میشه 2,000 تومان. در نهایت ما باید بیایم تمام این مالیات بر ارزش افزوده های خالص رو با هم جمع بکنیم. 750 به علاوه 100 به علاوه 150 به علاوه 2,000 جوابش میشه 3,000. نکته بسیار بسیار مهم، من از کجا متوجه بشم این 3,000 که به دست آوردم درسته؟ عزیزای دلم، این برای تست کنکورم به دردتون میخوره. همیشه توی همه مسئله ها جمع مالیات بر ارزش افزوده جمع‌آوری شده برابر است با مالیات بر ارزش افزوده مرحله آخر. پس اگر توی کنکور به شما این سوالو دادن، دیگه لزومی نداره همه این مراحل رو طی بکنید. شما میگید نرخ مالیات بر ارزش افزوده چقدره؟ 10%. پس من بیام مرحله آخر 10%شو به دست بیارم، میشه 3,000 تومان. پس صورت سوال از من جمع مالیات بر ارزش افزوده رو خواسته، من گزینه‌ای که 3,000 تومان داره رو انتخاب میکنم. اینم از حل مسئله مالیات بر ارزش افزوده. خیلی ممنون میشم ازتون اگر نکاتی دارید، انتقاد و پیشنهادی دارید، از طریق کانال آپارات و یا پیج اینستاگرامی با ما در ارتباط باشید. عزیزانی هم که تمایل دارن تا تستای کنکوری بیشتری رو باش آشنا بشن، میتونن درخواست کلاس خصوصی رو از طریق دایرکت اینستاگرام ارسال بکنن و با بنده در تماس باشن. خیلی ممنونم از توجهتون. خدا نگهدار.